ما شما خیلی شروع میکنیم از اولین قدم که نتورک اینترودکشن، یعنی که نتورک چی است. ما شما نتورک چرا میخوانیم؟ درست است. بخوام از شما از خودتون بپرسم کنم که what is network؟ نتورک چی است؟ اگر شما خود چی نظر داری what is network؟ آفرین. یک کلمه خود چی نظر داری؟ Network interconnected devices. آفرین. Which is connected with through a device, central device, and share resource and information آفرین. with each other. بسیار خوبش. شما زکی سید. Connection of one device or more than one device. یعنی که میگن هدف از اینکه همیشه کامپیوتر باشه. اتصال باشه. نه اتصال یک یا هر چیزی که باشه. با هم اتصال باشه مثلا اتصال سرکای کابل. بسیار خوب آفرین. دقیق. اتصال رگ‌های بدن انسان. بسیار خوب. هدف از نتورک ما شما میگیم شبکه، یعنی گروهی از افراد، اشیا، هر چیزی که با هم دیگر کار کنه یک جا بخاطر اهداف مشترک. که ما شما میگیم نتورک. یعنی گروه از افراد باشه، گروه از اشیا باشه، هر چیزی که یک جا کار کنه بخاطر مثلا چی بخاطر یک هدف مشترک. که ما شما نتورک میگیم. فور اگزامپل یعنی مثلا مثال بزنیم بدن انسان است. مثلا معده است، قلب است، مغز است، رگ‌های خون است، گرده است، همه یک جای کار میکنن تا یک ما زنده باشیم، سالم باشیم. این یک نتورک از خودش گروهی از اشیا هستیم و یک جای کار میکنن. کارو میکنن اتصال هم بینشون. اتصال ارتباط هم بینشون. از خواهی ارتباط داشتن اینا ما شما میگیم چی؟ نتورک. شبکه نیست. نتورک وجود نداره. بله. به عنوان مثال این قسمت اینه. مادربرد کامپیوتر هستیم، مثلا رام، پروسسور، روم، مثلا تمام اینجا با هم دیگر یک جای کار میکنن بخاطر اهداف مشترک. هدفشون چی است؟ دیتای اینپوت شده را دوباره اوتپوت بسازن. این خودش یک نتورک است. گروهی از اشیا با هم دیگر یک جای کار میکنن روی اهداف مشترک. به عنوان مثال این خودش یک نتورک است. یعنی که گروه از افراد یک جای کار میکنن. یا هدفشون چیست؟ یک بلدنگ مثلا آباد بسازن. خود از یک نتورک است. یعنی که نتورک تنها با کامپیوتر خلاصه نمیشه. یعنی هر آن چیزی که با هم دیگر یک جای کار میکنن بخاطر اهداف مشترک کار میکنن که ما شما نتورک میگیم. باز ما شما که میخوانیم هدف ما کی است؟ هدف ما از کامپیوتر نتورک است، شبکه کامپیوتری است. ما شما که میخوانیم مثلا سینه میخوانیم، CCNP میخوانیم، مایکروسافت میخوانیم، سرور میخوانیم، تمام از که پاک است هدف از چی است؟ شبکه کامپیوتری است. شبکه کامپیوتری به چه رقم کامپیوتر گفتم میتونیم منظورتون به چه رقم نتورک گفتم میتونیم؟ میگیم که گروه از کامپیوترها یا مجموعه از کامپیوترها که به خاطر اهداف زیاد به هم دیگر یک جا هستن. مثلا یک هدفشون چیه؟ به عنوان مثال یک هدفشون که مثلا شیرینگ اینفورمیشن است. به عنوان مثال که پی‌سی بتونن بدون از اینکه مثلا از کدوم هارد دیسک استفاده کنن، فلش استفاده کنن، کدوم اکسترنال استوریج، از طریق این نتورک به هم دیگر چی کنن؟ فایل شیر کنن. شیرینگ اینفورمیشن درست است. یک هدف چیه است که مثلا کامپیوترها یک نتورک بتونن که راحت بدون کدام اکسترنال استوریج مثل فلش یا مثل هارد دیسک بتونن بین خود شیر کنن. گفتیم که نتورک میگه همون نتورکی که گروه از کامپیوتر هاست روی کدام اهداف هستن هم دیگه یک جای با خاطر شیر ساختن انفورمیشن. دیگه هدفش چیه است؟ هدف از کامپیوتر نتورک هدفش مثلا شیرینگ ریسورسز، یکی از اهداف کامپیوتر نتورک، یعنی که یک جا ساختن، شریک ساختن منابع. میفهمید هدفش از چی است؟ چی منابع کدام است؟ شیر ساختن منابع. براتون یک مثال بدم خوب که شما خوب سرتان باز شد. به عنوان مثال کمپانی تاپ تاون است. درست است. کمپانی تاپ تاون که در حدود یک 30 نفر واره کارمند داره. درست است. همه روزه وظیفه و قسم است که باید در ختم کار، در ختم روز کارمندا راپور کاری خود را پرینت کنند. به نظرتان باید چی رقم کنید که شما دیگه تمام کارمندا راپور خود را پرینت کنند؟ سولوشن چی است؟ باید شما چی کنید دیگه؟ برای هر کارمند یک دانه چی خریده برید؟ پرینتر خریده برید. هر کس بتونه در ختم روز راپور کاری خود پرینت کنه بره. دیگه یک ما شما چی کنید دیگه؟ کیبل USB شه بگیرید و تمام PC ها پلاک بزنید. اگر ما شما عکس بزنیم بر هر پای کامپیوتر یک دانه پرینتر رو درست است. به عنوان مثال 24 پای کامپیوتر است، 24 دانه پرینتر نیاز دارم. هر پرینتر هم 8 تا روانی ما شما حساب میکنیم، یعنی که باید 1,92,000 فقط کمپانی چی بخره؟ پرینتر بخره. اگر ما بخوایم اقتصادی کار کنیم چی رقم باید کار کنیم؟ به مثال بجای اینقدر پرینتر بگیم چی کو تو یک دانه بگی سویچ بخر. یک دانه چی بخر؟ سویچ. نام دیوایس که سویچ است. سویچ با کدام منظور استفاده میشه؟ به خاطر از اینکه ما شما چی کنیم یک نتورکینگ دیوایس هست میگه سویچ، به خاطر کانکت کردن این دیوایسز. ما از اکثر این نتورک است هیچ کدام تعریف مثلا ادبی نداریم، مثلا عبارت از فلانی فقط هر چیز از نوع کارکردش ما براش تعریف جور میکنیم.
میگیم سویچ با کدام منظور استفاده میشه؟ به منظور از اینکه ما شما این دیوایس ها را کانکت بسازیم. الان این دیوایس میفهمید چی است؟ این دیوایس با چی گفتم میشه؟ تمام دیوایس هایی که به خود خدمات بگیرن یا از خود خدمات پخش کنن. اینا ما شما میگیم این دیوایس است. مثل کامپیوتر، مثل پرینتر، مثل اسکنر، مثل سرور، مثل کامera. کل از چی گفتم میشن؟ این دیوایس است. یا که آی پی فون که پیش دیده است. در کل ما شما رو برنامه چیز میکنیم این دیوایس است. دیوایس که از خود خدمات میده و از خود خدمات پخش میکنه. به خاطر که شما بخواید او را به همدیگر وصل بسازید از استفاده میکنید از سویچ استفاده میکنید. اینا به عنوان مثال ما چی کردم در کمپانی به جای از اینکه برای هر پای پی سی چی بخرم پرینتر بخرم یک دانه چی خریدیم ما شما سویچ خریدیم. حالا ما شما چی میکنیم تمام پی سی ها را پلاک میکنیم این رقم با سویچ پلاک میکنیم. درست است؟ فقط از بازار میریم یک پای پرینتر میخریم. درست است؟ پرینتر رو با سویچ پلاک میکنیم. حالا از این یک پرینتر میتونم طور مشترک کلی استفاده کنیم. این ما شما میگیم چی؟ شیرینگ ریسورس، شریک ساختن، یک جا ساختن منابع. است که این رقم میبینید چی رقم است؟ ما میداریم که از یک پرینتر تمام افراد بتونیم استفاده کنیم. خب بسیار خوب. به عنوان مثال یک پرینتر چه قیمت داشته؟ یک پرینتر با کیفیت 30000 افغانی. یک سویچ چقدر قیمت داشته باشه؟ مثلا 20000 افغانی. 50000 مشکل ما شما حل. دیگه هیچ نیازی ما شما با هر پای پی سی یک دانه پرینتر خریدیم. یعنی یکی از اهداف نتورک چی است؟ شریک ساختن، یک جا ساختن منابع. اینه به نام مثال ما پرینتر پی سی رو با هم دیگر یک جا ساختیم. یکی از اهداف کامپیوتر نتورک است. آی پی کامera رو میفهمیم کدام منظور است. وقتی که ما شما بخوایم چی کنیم دیگه بیرون مانیتورینگ کنیم. تمام کارمندان میخواین که چی کنن دیگه با کامراهای بیرون دسترسی داشته باشن. بتونن که پارکینگ بیرون از کوچه دیده بتونن. اگر ما شما بخوایم که تمام پی سی ها با کامراها دسترسی داشته باشه باید چی کنیم؟ اونو کامراها رو چی میکنیم؟ با سویچ وصل میکنیم. حالا هر پای پی سی توانایی داره از طریق کامرای بیرون یا راحت بیرون مانیتورینگ کنه و دیده بره. این است که باز هدف از چیه؟ هدف از شیرینگ ریسورس است که ما شما کامرا را، پرینتر را، پی سی ها را یک جا ساختیم. این ما شما میگیم شیرینگ ریسورس، یک جا ساختن منابع، شریک ساختن منابع. یا که به عنوان مثال ما شما دیگه چی داریم در کمپانی های خود به نام آی پی فون. آی پی فون با کدام منظور استفاده میکنیم؟ وقتی که در لوکال به صورت فری کال کرده بتوانیم. خب بسیار خوب. اگر ما شما مثلا قرار باشه که آی پی فون باشه میشه که امی فون ها رو داخل چی وصل کنیم؟ داخل سویچ وصل کنیم. از طریق سویچ ارتباط از هم برقرار شود. آدمی که وظیفه سویچ معلوم دار شده رفت. سویچ با کدام منظور استفاده میشه؟ به منظور از اینکه ما شما این دیوایس کانکت کنیم به هم دیگر. کامپیوتر است، پرینتر است، کامرا است، آی پی فون است. در کل هدف از چی است؟ ما شما میگیم شریک ساختن انفارمیشن و توپولوژی که میگن شروع کنیم سو تیلا نمیدونم که مسئول جریان داره. یک سویچ هم پرینتر است، هم دیوایس است، هم بله. هم کامرا است، هم تلفن است. این چیز وجود داره. اما برای شما رجوع مختلف کردیم. بله. حالا گپ از وظیفه سویچ بوده. سویچ با کدام منظور استفاده میشه؟ وقتی که علمی دیوایسز با هم دیگر چی بسازه؟ یک جا بسازه، وصل بسازه. خب بسیار خوب. حالا گپ ما شما چی است؟ گفتیم که هدف از کامپیوتر نتورک با کدام منظور بود؟ برای دو منظور فقط ما شما ذکر کردیم. یک منظورشی که شریک ساختن انفارمیشن که پی سی ها بتونن همیشه بین خود چی کنن؟ انفارمیشن اکسچنج کنن. هدف دیگه میشه بود هدف از کامپیوتر نتورک که منابع به هم دیگر یک جا باشن. پرینتر، کامرا، آی پی فون کلش به هم دیگر وصل باشن. یکی از هدف از کامپیوتر نتورک است. خب بسیار خوب. حالا گپ از نتورک پالیسی شد. صحیح است؟ مثلا نمی دفتر که است ما شما چقدر کارمند داشتیم؟ 24 دانه کارمند داشتیم. نه ما نمیخوایم دیگه هر کارمند که هر کاری خاص آزادانه که پی سی خود انجام بده. به عنوان مثال میخوایم که یک پی سی چی کنه دیگه بالا یک پی سی ما شما قسم پالیسی وضع کنیم از انستال سافتورها باید بلاک شده نتونه که سافتور انستال کنه. میخوایم بالا دیگه پی سی به قسم پالیسی اپلای کنم که پورت های یو اس بی بلاک باشه نتونه که فلش اپلای کنم. میخوایم بالا دیگه پی سی به قسم پالیسی وضع کنم که نفر نتونه یوتیوب و فیسبوک دسترسی داشته باشه. میخوایم بالا دیگه پی سی به قسم پالیسی وضع کنم به عنوان مثال که نتونه برای کنترل پنل هر کاری که میخواید استک بزنه. به نظر شما چه رقم در کمپانی بر پی سی ها پالیسی اپلای کنیم که ای پی سی کار کردن نتونه، ای پی سی کار کردن نتونه، ای پی سی کار کردن نتونه، چه رقم پالیسی وضع کنیم؟ به نظرتون که پالیسی از کجا اپلای میشه؟ پالیسی از اینجا اپلای میشه. با استفاده از کی؟ با استفاده از سرور. سرور چی است؟ که دیوایس بسیار خارق‌العاده بسیار متفاوت است. نه، یک کامپیوتر است. یک کامپیوتر است که داخلش بجای ویندوزهای عادی
ویندوز سرور اینستال شده. فرمایید. پلیسی یک دی از کجا من پس نتورک پلیسی به قسمت بود. این قسمت. پس برنگ. این اینجاست. این خلاص بله اکثر یک ماش مفتیم یار به هم دیگر وصل ساختیم. حالا چی رقم ماش چی بیاریم دیگه بالای پی سی ها پالیسی اپلای کنیم. یعنی که مثلا بعضی پی سی ها نتونن که گفتیم چی نکنن مثلا یو اس بی کار نداره یو اس بی پورتاش بعضی پی سی ها نتونن که سافت ویر انستال کنن بعضی پی سی ها مثلا نتونن که فرض بکنیم یوتیوب فیسبوک سیستم داشته باشن چی رقم ماش ما کمپانی خود پالیسی اپلای کنه. پالیسی جای اپلای میشه که مثلا شما به نام سرور یک کامپیوتر است. یک پای دسکتاپ یک پای لپتاپ میتونه سرور باشه اما فرقش با اینترنت لپتاپ دسکتاپ چیز که داخل از این بجای ویندوز XP بجای ویندوز 7 بجای ویندوز 8 ویندوز سرور انستال میشه. ویندوز سرور وظیفه‌اش چی است که تمام این دیوایسز تحت کنترل میگیره بالای هر کس پالیسی اپلای کنه. اشتباه نکنم یک تعریف دارم سرور سرور از دیوایس the service for other end devices. بله این دیوایس رو که ما شما میگیم اون پی سی ها رو میگیم. لا سرور که میگیم اون کسی که بالای تو چی میکنه دیگه واسه حکم روایی میکنه بالای زو پالیسی خدمات میکنه یعنی که شیرینگ نمیشه چی میکنه آماده میکنه مثلا خود ما شما صرف خدمت کردن نه سرور خدمت کننده یعنی که مثلا تو بخوای که آی پی توزیع کنه خدمات دی ان اس بده خدمات ویندوز بده این خدماتش است. مثلا تو بخوای پالیسی اپلای کنی پالیسی وظیفه میشه یعنی که جای اپلای کردن پالیسی این میشه. باز ما شما مثلا طلب که پیسه میده که مصرف کنه بس پالیسی خیلی میکنه وقت بیاد. بله باز ما شما داینده میخوانیم چندین جنی سرویس ها میخوانیم لنس همیشه با ریکوست میکنم. آفرین موضوع که اصلا خدماتش است یکی مسئله خدمات یک مسئله پالیسی است یعنی این پالیسی موازه کردن میداره. حالا ما شما مثلا به نام مثال چی رقم دیگه سرور جان دومین کنیم فقط سرور ما شما قسمت میاریم سرور که کیبل شو پلاگ میکنیم اون بس سویچ پلاگش میکنیم. حالا از این قسمت میتونیم که تمام پلیسی ها خدمات بدیم به تمام پی سی ها مثلا براشون آی پی توزیع کنیم برای مثلا فرض میکنیم که خدمات دی ان اس بدیم به نام مثال بالای پالیسی اپلای کنیم که ای پی سی مثلا بالایش انستال کردن سافت ویر بلاک باشه بالای ای پی سی مثلا ایزی پورتال بلاک باشه هیچ وقت فلش اپلای کردن نداره هر رقم پالیسی ما شما داشته باشیم از این میشه اپلای میشه. آها حالا من این بالای گپ دیگه امی کمپانی بیشتر ما شما داشتین کمپانی مثلا فرض میکنیم تا پرینتر گذاشت تمام کارمندا خود به هم دیگه وصل ساخت درست است بسیار خوب یک دانه پرینتر خریدن کلی به طور مشترک استفادهش میکنن یا بسیار خوب دیگه آن فون ها وجود داره که از طریق قضیه میشه فری کال شوه یا بسیار خوبش آن سرور هم هست که چی کنه دیگه هم خدمات بده هم پالیسی وضع کنه یا بسیار خوب. حالا می کمپانی کار داره چی کار داره اینترنت کانکشن کار داره کمپانی میخواد با تمام علمی دیوایس چی کنه دیگه بنابراین مثلا این پی سی ها اینترنت کانکشن بده. با نظر شما که بخاطر اینترنت کانکشن ما شما باید چی کنیم چی نیاز داریم باید چی بگیریم چی بخریم چطور اینترنت کانکشن کمپانی امکان داره به نظرتون چی شما چیز به نظرتون باید بخاطر اینترنت کانکشن امید کمپانی چی بخره کمپانی بله این مثلا این توپولوژی است نه این قسمت دیگه یعنی پی سی ها برای لازم به هم دیگه وصل هستن شیرینگ میکنن میخوان که اینترنت کانکشن هم داشته باشه سرور باشه که فایروال سرور باشه هر چی که شما میگید سرور باشه نه ها بسیار خوب که نت کنه به خاطر اینکه داخل ترجمه شه و از یوزرها استفاده کنه. آفرین بسیار خوب به خاطر شما میخواین اینترنت کانکشن کنین یک دیوایس کار دارین و دیوایس که از نامش راوتر است. راوتر با کدام منظور استفاده میشه؟ به خاطر که شما بخواین دو نتورک مختلف به هم دیگر وصل بسازین یا اگه بخواین که یک مکان جغرافیایی را با دیگر مکان جغرافیایی وصل بسازین این کار راوتر است. اینا به عنوان مثال بدم که به شما تعریفش گفتیم اما نتورک دیوایسی که به خاطر کانکت کردن دیفرنت نتورک هاست دیفرنت مکان هاست. حالا اتفاقا این اگزمپل بیشتر اما توپولوژی موجودات هست آن ان دی پی سی ها وجود داره سرور ها وجود داره آی پی فون ها وجود داره ما میخوایم که این پی سی ها چی داشته باشن اینترنت کانکشن داشته باشن فقط ما شما چی میکنیم یک دانه راوتر آوردیم آن رو قسمتی نشه و او کسی به شکل کلاود بهش نشانش دادیم اساس او کی است اینترنت سرویس پرووایدر است بهش میگیم ما شما آی اس پی. حالا کار میکنیم لینک آی اس پی را به یکی از اینترفیس های راوتر پلاگ میکنیم یعنی که لینک آی اس پی سو لینک دیگه شما پلاگ میکنیم ما شما با سویچ پلاگ میکنیم. حالا میتونه که این تمام کلاینت های ما شما از طریق علمی راوتر به دنیای اینترنت هم وصل شوند یوتیوب فیسبوک گوگل هر جایی که میخواین اکسس داشته باشین یعنی زمانی که ما شما بخوایم به طرف بیرون کانکشن کنیم از این دیوایس کار داریم نامش چی است راوتر دیگه در توپولوژی فعلی باید شما فرق چند چیز فهمیده باشین که سویچ با کدام منظور با منظور کانکت کردن این دیوایسز هیچ وقت سویچ توقع نداشته باشه با تو اینترنت هم بده
بخاطر که وظیفه که است کنکت کردن این دیوایسز است. پی سی را، پرینتر را، کامera را به هم دیگه جا کنه وصل بسازه. سرور کدام منظور بود؟ بخاطر که خدمات بده، پالیسی وضع کنه، کلگی را از یک جای تحت کنترل داشته باشیم. راوتر به کدام منظور بود؟ بخاطر که ما شاید داریم به اوتساید به بیرون کانکشن داشته باشیم. حالا گپ جالب چی است؟ در کمپانی کارمندا وجود داره میخوان چی داشته باشن دیگه؟ تعریف راوتر که من میخوام. میاد پیش باشه دیگه. بله به خاطر کانکت کردن این قسمت میگین. تعریف راوتر دو کلمه‌اش مونه. این به شکل. بخاطر کنکت کردن چی ما شما گفتیم؟ دو یا بیشتر از دو نتورک مختلف به هم دیگر. یکی از راوتر است. این دیوایس نیست یک نتورک است. یعنی که یک مکان دیگه مکان، یک نتورک به دیگه نتورک وصل بسازه. این وظیفه راوتر است. خب حالا گپ جالب چی است؟ ما شما اینترنت کانکشن کردیم درست است؟ خب بسیار خوب. حالا بر ما یک تاسک نود کمپانی آمد. تاسک نود چه رقم است؟ میگه تو صحیح است که نه با موبایل چی که یا کامپیوتر را اینترنت کانکشن دادی خیلی وینی دیگه خانه داوا. حالا خیلی کار کو چی کو دیگه؟ وینی موبایل ها و تبلت ها و یام دیگه خدمات اینترنت رو جور کو. دار ما شما چی میگین؟ این موبایل ها خو از کیبل تی پی سپورت نمیکنن، یک ما شما رو پلاگ کنیم که اینترنت کانکشن کنه. خیلی چی کنیم باید که این اینترنت کانکشن بتونن؟ What is solution؟ چی فکر میکنیم؟ وای-فای دیوایس. ما شما بخاطر که بخوایم باز با این دیوایس ها خدمات بدیم یا که اصلا از تکنولوژی وایر سپورت میکنن یا از تکنولوژی وایرلس سپورت میکنن، از طریق وای فای میتونن اینترنت کانکشن کنن. پس ما شما میفهمید چی میکنیم؟ یک دانه اکسس پوینت میخریم. اکسس پوینت میفهمیم بخاطر چی است؟ در اصل وظیفه چی است که این دیوایس ها به همدیگر وصل شوند به شکل وایرلس. اگر واسه میخوای که این دیوایس ها اینترنت کانکشن هم داشته باشن، یک کیبل از راوتر بیاره پشت از پلاگ کو بازی خدمات اینترنتی هم میده. اینا به عنوان مثال بدم یک اگزمپل بدم این قسمت. اگر ما شما چی خریدیم؟ اکسس پوینت از جا پلاگ میکنم با سویچ پلاگ میکنم و این به صورت وایرلس خدمات میده. حالا میتونه که راحت فوناجی شون دیگه با اینترنتی رقم از طریق وای فای وصل شود. اگر بخوایم که اکسس پوینت تعریف کنیم چه رقم تعریف میگیم اکسس پوینت یک میدییتور، یک میانجی است بین وایر و وایرلس. از وایر خدمات میگیره، در وایرلس پخش کرده میره. این به عنوان مثال این رقم است. خودش خدمات خودش میگیره، از وایر گرفت با کجا پخش میکنه؟ با وایرلس. پس اکسس پوینت میگیم یک میانجی است بین وایر و وایرلس. میدییتور میانجی. بله این خودش ما تایپش کردیم. اینجا رقم است. یعنی که یک میانجی بین کی؟ بین نتورک وایر، بین نتورک وایرلس. اما دیوایسی که از وایر خدمات میگیره در وایرلس پخش میکنه. این کدام دیوایس است ما شما میگیم؟ اکسس پوینت. انشالله که کلیر شده باشین. گرفتینشه؟ هیچ مشکل نیست. باسم رو تانیار شریک هم میکنم. سلاید دارم. درست است؟ بریم بخیر پیش. انشالله که وظیفه اکسس پوینت فهمیده باشید که وظیفه چی است گفتیم؟ از وایر خدمات دیگه در وایرلس پخش کنه. حالا اگر این تصویر اصلا که کارکرد چنین دیوایس خیلی واضح معلوم تشریح میشه. این تصویر در اینجا معلوم میشه که سویچ به کدام موضوع استفاده شده. به خاطر که این دیوایس سه کانکت بسازه. پرینتر است و کامرا است و پی سی است. اینا با هم دیگر وصل ساخته. این سویچ. خب بسیار خوب. سرور کدام منظور گفتیم؟ به خاطر که خدمات بده، پالیسی وضع کنه، او وظیفه سرور است. راوتر به کدام منظور بود؟ به منظور از اینکه مثلا کانکشن ما شما را به بیرون برقرار کنه. دو نتورک مختلف به هم دیگر وصل بسازه. این راوتر است. اگر واسه میخوای با مثلا با تلفن‌های اسمارت که است برای اینترنت کانکشن بدی یا پورت اینترنت ندارن که تو کیبل تی پی اس پلاگ کنی، به این خاطر واسه شما اگر بخوایم که وایر را وایرلس چنج کنیم، از چی استفاده میکنیم؟ از اکسس پوینت استفاده میکنیم. یعنی که از وایر خدمات بگیره در وایرلس پخش کنه. یعنی از وظیفه دیوایس ها رو باید ان شاء الله که فهمیده باشیم.